مشکلات خودروهای برقی در سالهای اخیر همه حل شده، از پیمایش، قدرت، سرعت و هر آنچه که ما از یک خودرو انتظار داریم. خب اینجا بود که مجموعه گروه ایرانموبین دنبال یک جریان سازی بود، نه حرکت بر موج‌های گذشته. ما خواستیم اکوسیستم انرژی‌های پاک رو به ایران بیاریم. مدت‌ها تلاش شد، مذاکره شد تا قول تکنولوژی بعدی دنیا ایکسپین یا همون شیاومینگ به صورت رسمی و انحصاری وارد کشور بشه. ما دیگه قرار نبود یک خودرو بیاریم، ما حتما باید اکوسیستم انرژی پاک رو بردیم. برای همین تلاش کردیم تا با ساپورت کمپانی مادر گارانتی 8 ساله برای باتری‌هامون و برای موتور برقی خودمون داشته باشیم. قطار ایکس موتورز تازه شروع کرده به حرکت و امشب نقطه عطف و نقطه شروعی برای این حرکت. گروه ایرانموبین نه تنها واردات خودروهای برقی شروع کرده، ما رو نیروگاه بزرگ در خراسان جنوبی و در عراق با مقیاس 170 مگاوات در حال احداث داریم تا بتونیم الگوریتم انرژی‌های پاک رو تکمیل کنیم. به زودی ما رونمایی خواهیم داشت در ماه‌های آینده از مدل‌های جدید خودروهای ایکسپین. امروز در یک شب، در یک لحظه شما میتونید 3 خودروی برقی از این خودروساز داشته باشید. شیاومینگ امروز یا همون ایکسپین امروز فقط یک خودروساز نیست، بلکه سرآمد تکنولوژی در روباتیک، در خودروهای پرنده، در سرعت شارژ. امروز 800 کیلووات قدرت شارژ پلتفرم ایکسپین هستش. در 12 دقیقه سریع‌ترین سرعت شارژ خودروها رو یدک می‌کشه. مطمئناً در آینده نزدیک ما اتومبیل‌های شارژ سیار رو خواهیم داشت. همچنین ایستگاه‌های بین راهی 800 کیلووات رو ما به ازای هر خودرو یک والباکس و یک شارژر والباکس رایگان در اختیار مشتریان خودمون قرار میدیم تا